بسم الله الرحمن الرحیم و مغانم کثیرة یأخذونها و غنیمت های زیادی که اینها میگرفتن. و کان الله عزیزا حکیما و هست الله متعال غالب و با حکمت. وعدکم الله مغانم کثیره، وعده داده شما را ای مؤمنا الله متعال غنیمت های کثیر زیاد، تأخذونها که او را میگیرین. فعجل لكم هذه، پس عاجل بر شما امی غنیمت داد. بعضی علما میگن که خیبر بود، بعضی ها میگن در فتح مکه بود، بعضی ها میگن در دیگه فتوحات. و کف ایدی الناس عنکم، و منع کرد دستهای مردم از شما. میگه در وقتی که معاهده صلح حدیبیه پیش از اینکه امضا شود 80 نفر از مشرکا آمدن و با بسیار سلاح‌های ثقیله و خطرناک میخواستن که مسلمان هایی که روان بودن به طرف کجا؟ به طرف ای که برن عمره بکنن یا احرام بسته کرده بودن. دمی وقت میگن نزدیک بود که اینا بالای شما حمله بکنن، لکن الله متعال دست از اونا را باز داشت. بالاخره یک گروپی از مسلمان ها رفتن و اونا را چی کردن؟ مانعشان شدن و اونا را نگذاشتن که بیاین سر مسلمان ها حمله بکنن. فعجل لکم هذه، پس بر شما تعجیل کرد، غنیمت گرفتین و دستای کافرا را و کف ایدی الناس عنکم، و دستای کافرا را از حمله بالای شما مانع شد. ولتکون، تا که اینمی امور آیتا دلیل از قدرت الله باشه، للمؤمنین، بر مؤمنان، و یهدیکم صراطا مستقیما، و الله متعال شما را هدایت بکنه به راه راست. و اخرى لم تقدروا علیها، و دیگه فتح دیگی بود که شما قدرت از او را نداشتین. قد احاط الله بها، که الله متعال او را احاطه کرد. و کان الله علی کل شیء قدیر، و الله متعال بر هر چیز قدرتمند است. ولو قاتلکم الذین کفروا، اگر باز جنگ میکردن کافرها همراه شما، لولوا الادبار، الله شما را نصرت میداد که کافرها باز پشت خود دور میدادن. ثم لا یجدون، بازی کافرها باز نمیافتند ولیا دوست ولا نصیرا، و نه مددگار. سنت الله، میگه این دستور الله هست، سنت الله هست، روش الله هست. التي روشی که قد خلت من قبلا هم همچنین گذشته است که الله بنده های مؤمن واقعی خود نصرت میکنه در هر جای. ولن تجد، و هرگز نمیابی، لسنت الله تبدیلا، به دستور الله تبدیلی. و هو الذی، و الله ذات است که کف ایدیهم عنکم، که باز داشت دستهایشان را، عنکم از شما، و ایدیکم عنهم، و دستهای شما را از ایشان، به بطن مکه، در وادی مکه، من بعد ان اظفرکم علیه، بعد از اینکه شما را کامیاب ساخت علیهم بالایشان. و کان الله بما تعملون بصیرا، و هست الله با آنچه که عمل میکنین بسیار بینا. هم الذین، این مردم مکه چه قسم مردم بودن؟ الذین، کسایی بودن که کفر و کافر شدن، و صدوکم عن المسجد الحرام، و مانع شدن شما را از مسجد الحرام که می رفتین عمره میکردین، شما را به عبادت نماندن. والهدی، و قربانی، معکوفا، منع کرده شد، ان یبلغ محله، که برسه به محلش. حتی همو قربانی هایتان هم نمیماندن که اونجا شما روان بکنین. ولولا رجال مؤمنون، اگر نمی بود مردهای مؤمن، و نساء مؤمنات، و خانمهای با ایمان، لم تعلموهم، شما اینا را نمیشناختید، ان تطؤوهم، که لم تعلموهم ان تطؤوهم، که شما نمیشناختین که اونا را پامال کنین. فتصیبکم منهم معره، باز برسد بر شما نقصان، بغیر علم، بدون علم. یعنی در بین از این مردم مکه وقتی که اینا رفتن، بعضی از مردا و زنای مسلمان بودن که هنوز اونجا مانده بودن و نظر به مشکلات هجرت کردن نتونسته بودن. الله متعال گفت که دست شما گرفته شد و شما اونجا جنگ نکردین، و فتح مکه به بسیار آسانی چی شد؟ صورت گرفت، و کفار در مقابل از او مقاومت کردن نتونستن. به این خاطر اون مسلمان هایی که شما نمیفهمیدین، اونا را شاید پامال میکردین، اونا هم نجات پیدا کردن. چرا؟ وقتی مسلمان ها از مکه مکرمه رسول الله صلی الله علیه و سلم کشیدن کافرا، رسول الله صلی الله علیه و سلم، ابوبکر صدیق، 2 نفر رفتن و بهترین دوست خود رفت. همین لحظه که
خطرناکترین لحظه زندگی می باشه. کدام لحظه است؟ اما لحظه که بالای انسان حمله مرگ میشه. آل بالای رسول الله صلی الله علیه و حمله مرگ شد. چند نفر آمدن خانهش محاصره کردن، الله متعالی را از خانهش کشید. آل کدام دوست خدا که بهترین دوست است که در روز درد و غم در پالوی از ایستاد میشه و زیاد سرش اعتماد و اعتبار میکنه، بهترین صحابه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه از دوستای رسول الله صلی الله علیه و بود. رسول الله صلی الله علیه و به منزل ابوبکر صدیق میره و او را همراه خود گرفته میرن به غار ثور و از غار ثور 2 نفر حرکت میکنن و میان به مدینه منوره. 2 نفر در حالی که گشنه، تشنه، سختی ها، مشکلات، دردها، خستگی کلش است. شما اگر الله برتان توفیق نصیب بکنه از مکه مکرمه وقتی که شما میرین به مدینه منوره 6 ساعت در موتر آدم میره. در آوتل هاست، است، یخچال های یخ است، موتر و یخ توزیع بیشتر از هم انسان از تشنگی نفسش میبره. و رسول الله صلی الله علیه و آله و ابوبکر صدیق 2 نفر امی جای را کت پای و کت شتر و کت قدم این بیچاره مثلا امی جای ترک کردن. آل الله متعال در مقابل امی سختی ها بر از اینا چی داد؟ آل در مقابل امی سختی ها الله به رسول الله صلی الله علیه و چی داد؟ که چند سال بعد از این رسول الله صلی الله علیه و پس که آمد در مکه برآمد که 1 نفر اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن، وقتی که در غار بود ابوبکر صدیق جگرخون بود، وضعیتش خراب بود که آل نشه که سر رسول الله صلی الله علیه و حمله شود. گاهی پای خدایی سوراخ مار میمان، گاهی دست خدایی سوراخ میمان در داخل غار و جگرخون بود که آل رسول الله صلی الله علیه و خیر است من دست من مار بگزه، پای من مار بگزه. که رسول الله صلی الله علیه و حتی به اندازه اخلاص داشت که وقتی رسول الله صلی الله علیه و داخل غار میخواست بره دست خدا گرفت برش گفت رسول الله صلی الله علیه و 1 دقیقه صبر بکن. رسول الله صلی الله علیه و گفت چرا؟ گفت تو صبر بکن. در آمد در بین غار گفت نشه که در غار کدام پلنگ خواب نباشه، کدام حیوان درنده خواب نباشه، ایره نخوره، ما برو مرا بخوره، من از بین برم که رسول الله صلی الله علیه و سلم اذیت نشه. و داخل که رفت میگه حتی تکه های لباس خود کنده میرفت در سوراخ ها چخ میکرد. جایی که میگه لباس نموند آخر پای خود دست خود میگرفت که از این سوراخ کدام مار یا کدام گژدم چیز نبیاد رسول الله صلی الله علیه و نگذره. و رسول الله بسیار خسته بود. ابوبکر صدیق زانوی خودم رو دراز کرد، رسول الله سر خود سر زانوی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه گذاشت. اما الله متعال امی سختی ها را به چی تبدیل کرد که چند سال بعدش رسول الله صلی الله علیه و سلم در این مکه مکرمه حالا که پس به مکه میه 10,000 مسلمان قویه اما تو خوب دیگه کماندو 4 اطراف مکه را که سعی بیامین به مکه مکرمه. رسول الله صلی الله علیه و میگه شام از شب است، شب در منطقه داخل نمیشیم، زنا اذیت میشه، طفل اذیت میشن، مردم به تکلیف میشن. با که صبح شوه باز ما چی میکنیم؟ میایم در مکه مکرمه داخل میشیم. وقتی که رئیس کفار دیگه او وقت کی است؟ ابو سفیان است. ابو سفیان که سائل میکنه که اوه 10,000 نفر، ما تعداد ما چند نفر است و کل از اینا آمدن دیگه به قربانی آماده هستن. ابو سفیان میه و پیش عباس که کاکای رسول الله صلی الله علیه و برازی میگه که مرا چی بده، مرا امن بده، امان بده. او که پیشش میه و درا که میرسه یک کس صدا میکنه که کیست؟ عباس رضی الله تعالی عنه به ابو سفیان میگه که بیا سر قاطر ما سوار شو. کیست؟ میگه مستم عباس. امرایت کی است؟ یک دوستم است. این خط اول این مردم در این خط چیز نمیگه. خب برین. پیش که میرسن نزدیک خیمه رسول الله صلی الله علیه و آله رضی الله صدا میکنه کیست؟ عباس. کیست امرایت؟ میگه یک کسی از دوستایم است. کیستی دوست تو؟ عباس عمر رضی الله عنه ابو سفیان است. او گیر کنین ابو سفیان. فورا عباس رضی الله عنه پیش رسول الله صلی الله علیه و میره که ما برای چیز امان دادیم به ابو سفیان. رسول الله صدا میکنه که عمر بگذار ابو سفیان غرض نگی بانش که پیش ما در خیمه بیاین. ابو سفیان دیگه بسیار با خواری و با ذلت می منتظر از است که حالا چی گپای را بشنوه. 20 سال جنگ کرده، 20 سال. رسول الله در این لحظه برش چی میگه؟ رسول الله صلی الله علیه و سر خود پایین میگیره و برش میگه که ابو سفیان با بسیار اخلاق زیاد اما آن لک ان تشهد لا اله الا الله. آیا وقت از این نرسیده که بگی لا اله الا الله محمد رسول الله؟
ابو سفیان هم باز مسلمان میشه. باز میگه که 360 بت ما 20 سال جنگ کردیم، از این بت‌ها دفاع کردیم که آثار تاریخی است و آثار عتیقه است و چطور است، یا هیچ به درد ما نخورد. باز بعد از این مسلمان میشه و رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی که صبا میشن داخل مکه مکرمه میشن. وقتی که داخل مکه مکرمه میشه دیگه در اینجا هست که میگه رسول الله صلی الله علیه و آله آنقدر سر خود پایین میگیره که نزدیک از سرش دمی گردنش شترش بخوره. به خاطر چی؟ به خاطر تواضع. تواضع که حال اینجا وقت غرور نباشه و سرکشی و گپا نباشه، بسیار پایین میگیره و خود پایین میکنه. و وقتی که در مکه داخل میشه اول اعلان میکنه که هر کسی در خانه خود باشه در امن است، هر کسی که در بیت الله شریف باشه، در بیت الحرام باشه در امن است، ما کتش غرض نداریم. کلگی در خانه های خود داخل میشه، در بیت الله الحرام داخل میشه. باز برش گفته میشه که رسول الله صلی الله علیه و آله امی ابو سفیان خود مسلمان شده، یا یک ذره خانواده هستن به حساب اشرافی هستن و تابالی از این منطقه را به حساب پادشاهش بود، این یک ذره آل مسلمان شده امتیاز طلب هستن. میگه خیر از خط نشته کنین که هر کس در خانه ابو سفیان هم داخل شد در امن است. یعنی این چی باشه؟ تا مردم احساس بکنه که دیگه جنجال و گپا نیست. بعد از رسول الله صلی الله علیه و مکه داخل میشه. مردم که بسیار در بین از ظالما هست، مردمایی هستن که زیاد خطرناک جنگا کردن، یا که پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم میایه کلشان استاد هستن. اول خود میان سال میکنن، اشتکای خود رایی میکنن که برین صحابه چی میگن، شمشیرهای خود تیز میکنن که بیای یار کلشان بکشیم. میره که پیش بیت الله شریف صحابه دعا میکنن که یا الله این مردم بیچاره نمیفهمیدن، جاهل بودن، همین قسم پروردگار ما را هدایت کردی، اینا را هم هدایت بکن. اذا جاء نصر الله والفتح و رأیت الناس يدخلون فی دین الله افواجا. باز مردم چی میشن؟ از خانه ها فوج میبراین، میان پیش پیغمبر سم بیعت میکنن و مسلمان میشن. وقتی پیش رسول الله سم استاد میشن کلشان میگه که میفهمین که شما درباره ما چی نظر دارین؟ میگه اخون کریمون، شما برادر بسیار و ابن اخ کریم و فرزند برادر بزرگ ما نیک ما هستین. رسول الله میگه اذهبوا برین انتم الطلقاء، کلتان آزاد هستین، مکه هیچ کستان هیچ محاسبه نمیکنم. اینجا است که مردم به دین الله فوج داخل میشن و مسلمان میشن و بیرق اسلام بالای کعبه شریفه بالا میشن. و فرق ما و شما امرای بت پرستایی است که ما و شما کعبه را پرستش نمیکنیم. چرا بت پرست کی جرأت میکنه که سر شانهای بت خود بالا شود؟ چون کعبه مثل این دیوار است که ما و شما فقط روی از او طرف از او قبله است. ما پشت از این دیوار که نماز میخوانیم به چوب و به دیوار خود سجده نمیکنیم. پس دیوار کعبه همین هم یک دیوار است. از این خاطر بلال حبشی گفت برو سر بام کعبه بالا شو. اول که مردم بفهمه که ما کعبه پرست نیستیم، خانه کعبه را پرستش نمیکنیم، این سر بامش یک نفر بالا میشه. دوم این که ما نژاد پرست و قوم پرست و زبان پرست و رنگ پرست نیستیم. این بلال حبشی عرب هم نیست، حبش است. سفید پوست هم نیست، سیاه پوست است. قریشی هم نیست، حتی از حبشه هست. برو تو در سر بالای بام کعبه بالا شو. به این اندازه برای مردم درس ایمانداری و تقوا را میداد. لیدخل الله فی رحمته من یشاء، تا که داخل بکنه الله در رحمتش هر کس را که بخواه. لو تزیلوا لعذبنا الذین کفروا منهم عذابا، اگر این مردم جدا می بودن، جدا می شدن یا شما جدا شوید، لعذبنا، باز ما تعذیب می کردیم الذین، کسانی که کفر و کافر شدن، منهم از ایشان، عذابا علیما، عذاب بسیار دردناک. اذ جعل الذین کفروا فی قلوبهم الحمیة، از هنگامی که جعل الذین گردانیدن، الذین کسانی کفر و کافر شدن، فی قلوبهم در دلهایشان، الحمیة یعنی غیرت، حمیت الجاهلیه، غیرت جاهلیت. فانزل الله سکینته علی رسوله، باز الله متعال سکون و آرامش و اطمینانش نازل کرد بالای رسولش، و علی المؤمن و بر مؤمنان، و الزمهم کلمت التقوى، و لازم کرد بر ایشان چی را؟ سخن تقوا را،
و کانوا احق بها و اینا مستحق ازی بودن و اهلها و اهل همین تقوا بودن و کان الله بكل شیء علیما و هست الله متعال به هر چیزی بسیار عالم. لقد صدق الله رسوله الرؤیا، یقینا که صدق راست گردانید الله متعال به رسوله برای رسولش الرؤیا امو خوابی را که رسول الله صلی الله علیه و سلم دیده بود بالحق به حق. الله متعال برای رسول الله صلی در خواب آورد که اینا داخل کی میشن؟ داخل مسجد الحرام میشه. لا تدخلن المسجد الحرام، شما حتما داخل میشین در مسجد حرام ان شاء الله آمینین، اگر الله بخواهد آمینین، در حالی که شما در امن می باشین. محلقین رؤوسکم و مقصرین، وقتی که شما در اونجا داخل میشین دو حالت سر. آیا موی عبادت داره؟ میگه بله موی عبادت داره. برای مردها عبادت مویشان چی است؟ که یا حلق میکنن کل سر خود را، و مقصرین یا کل موی خود را چی میکنن؟ کم میکنن. اینال 3 قسم موی تراش کردن است، موی کم کردن است. عبادت موی 2 قسم است و یک قسمش حرام است. او که مثلا یا کل سر خود پاک کل میکنه یا کل سر خود مویش قصر میکنه، کم میکنه. یکی حلق است یکی قصر است. حلقی است که پلریش میگیری کل سرت هم تو کل میکنی. یک قسم دیگه شی از برای مردای اجازه است که کل موی خود به یک اندازه کم میکنه، میمونه کم کم از سرش میگیره. اما یک قسم دیگهش قضا است که رسول الله صلی الله علیه و سلم نهى رسول الله صلی الله علیه و سلم عن القضا. قضا چی است؟ که این سمبل کله کافر است که نیم کله خود کل میکنه نیمش هم میمانه. اینال این کله کافر است. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت کله تانه کله کافری جور نکنه. نهى رسول الله صلی الله علیه و سلم عن القضا. الله متعال گفت جزاک الله ان شاء الله لا تدخلن، حتما شما داخل میشین. به کجا؟ المسجد الحرام ان شاء الله آمنین، در امن. محلقین، در حالی که شما سرتان تراش میکنین، رؤوسکم سرهایتان را، و مقصرین و یا هم موهایتان کم میکنین. اینی 2 حالت است برای موهای مردها. لا تخافون، شما خوف نمی داشته باشین. فعلم ما لم تعلموا، الله متعال میداند آن چیزی را که شما نمیدانید. فجعل من دون ذلك فتحا قریبا، پس گردانید پیش از این به غیر از این فتح بسیار نزدیک را. یعنی مسلمان ها در صلح حدیبیه، این علماء اسلام میگن که یک فتح بود. چرا در صلح حدیبیه بعد از این مسلمان ها فرصت پیدا کردن چندین سال و تانستن که دعوت بکنن و در این دعوت بسیار مردم مسلمان شدن، بسیار مردم مسلمان شدن. هو الذی، الله ذات است که ارسل رسوله، فرستاد پیغمبرش را بالهدى به هدایت و دین الحق و به دین حق، لیظهره علی الدین کله، تا که غالب بگردانه این دین حق علی الدین کله، به تمام ادیانی که هست. و کفا بالله شهیدا، و کافی است که الله شاهد باشه. دیگه صفت رسول الله صلی الله علیه و اصحابش چی است؟ میگن محمد رسول الله. این پیغمبر رسول الله محمد صلی الله علیه و سلم میگن این رسول الله هست. حالا بعضی کسا میگه که والا همین قرآن که بود سر محمد صلی الله علیه و نازل نشده بود، سر یک شخص دیگه نازل شده بود، باز جبریل غلط کرد. خیلی جبریل خوله غلط کرد. خیلی آیت قرآن چطور میگه؟ باید اینجا خو نام از اون کسی که برش وحی میمد نام از اون نشتمی بود. نه، اینا اینجا میگه محمد رسول الله. تو که مسلمان هستی باید عقیده داشته باشی این کلام الله هست. یقین داری به قرآن؟ بله. قرآن میگه محمد کی است؟ رسول الله است. خلاص. والذین معه، و کسانی که امرای ازی هستند، ابوبکر، عمر، عثمان، علی، حسن، حسین، مصعب، انس، سمیه، نصیبه، خوله، اسماء، زینبه، جویریره، اینا که هستن از زنها و مردای مسلمان یا چی صفت داشتن؟ میگه این صحابه یک صفت خاص داشتن که شما ایره غلط نکنین. اینا اشداء علی الکفار، یا سر کافرها بسیار تند و سخت بودن. رحماء بینهم، لکن در بین خود چی بودن؟ بسیار مهربان بود. الله میگه این قصای دروغی که مثلا ابوبکر کت عمر خیر بود و عمر کت علی خیر بود و علی کت عثمان خیر بود و ای بود میگه این گپای دروغ است. رحماء بینهم، عقیده قرآن اینمی هست. اگر تو به قرآن ایمان داری، اینا اشداء علی الکفار بودن
و هر مسلمان همین قسم باید صفت داشته باشه. اما اگری که باشه که نه کت کافر دوست باشه، بگویی خارجی ها و امریکایی ها و اور فرند هستن و دوست های خارجی ما هستن، باز کت مسلمان ها جنگ بکنن، یا باز در منهج صحابه نیستن یا بیدین هستن. الله متعال میگه که محمد رسول الله، محمد که رسول الله هست صلی الله علیه و سلم، و کسانی که به امرای ازی هستن از مهاجرین و انصار اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم چی صفت داشتن؟ کلشان اشداء علی الکفار بودن، سر کافرها بسیار سخت بودن در میدان جهاد، و رحماء بینهم، در بین یکی دیگه خود چی بودن؟ بسیار مهربان و نرم بودن. تراهم، دیگه چی صفت داشتن اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم؟ میگه اینا را میدیدی که رکعن، بسیار رکوع میکردن به الله، سجدن، بسیار سجده میکردن به الله، یبتغون فضلا من الله. یا الله، هدف از اینا چی بود؟ الله میگه شما هدف صحابه را تعیین نکنین، شما چی کار هستین؟ بغیه در زبان عربی چی را میگن؟ هدف میگن. یبتغون ای یهدفون، هدف اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم چی بود؟ فضلا من الله، یا فضیلت از الله میخواستن، از مخلوق هیچ تقاضایی نداشتن. و رضوان و رضایت الله را میخواستن. چهرهایشان چه قسم بود؟ چهرهایشان ریشهای کلان کلان داشتن، چهرهای منور و نورانی داشتن. ات نبود که ریش خدا نصفش خط کرده باشه و نصفش کل کرده باشه، نه. سیماهم فی وجوههم من اثر السجود، در چهره هایشان آثار سجده و دینداری دیده میشه. چهره های زیبا زیبا داشتن، یعنی چهره ذالک، اینمی سخن که است، مثلهم، مثالشان، فی التورات و مثلهم فی الانجیل، از اصحاب رسول الله و از مؤمنای حقیقی در تورات و انجیل هم همین قسم مثالهایش نوشته بود. حتی یهود و نصارا میشناختن که اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم، از چهرهش فهمیده میشه. از این خاطر میگه ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. یهود و نصارا از تو خوش نمیشه تا وقتی که برش نکتایی بزنی مثل خودش واره، ریشت مثل خودش واره کل نکنی، مویایت فوجی جور نکنی مثل خودش واره، باز که در موتر شیشته باشی که نکتایی داشته باشی، ریشت کل باشه، باز که قسمی بکنی باز اور فرند هستی، فرند هستی. سیما، چرا که چهره تان مثل چهره چی جور کردی؟ کافر جور کردی. اما اگر ریش داشته باشی و لنگی داشته باشی و لباس بسیار خوب اسلامی داشته باشی، باز میگه تو تاشو که دو تلاشی سیماهم فی وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم فی التورات و مثلهم فی الانجیل. مثال از اینا چی هست؟ مثالشان مثل چی هست؟ مثالشان چی هست؟ خب اینه برای ما چرا گفته؟ میگه اگر شما مسلمان هستین و میخواین که الله هم مثل صحابه و از شما راضی باشه، اینی صفات داشته باشین. چی صفات داشته باشین؟ یا الله، به این عقیده داشته باشین که محمد رسول الله هست، پس سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم خوب محکم بگیرین. رسول الله صلی الله نصیحت کرده که به قرآن و سنت ات محکم بگیرین، مثل که دندانایتان محکم بگیرین، نواجز. چرا؟ میگه وقتی که اگر رسپانه کش میکنی زورت نمیرسه، باز که دندانتان محکم میگیرین. میگه قرآن و سنت خوب محکم بگیرین، حتی که دندانایتان بن نواجز. اگر تو میخوای مثل از اینا باشی، چی باش؟ بر رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم و رهبریت رسول الله صلی الله علیه و سلم عقیده داشته باش. اسوه باید کی رو بگیری؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. اسوه باید اشخاص دیگه الله که معرفی کرده رسول الله صلی الله علیه و سلم. خب دوم چی کنیم یا الله؟ دوم اگر میخوای مثل صحابه واری الله پیش تو راضی باشه، اشداء علی الکفار بر، کت کافر دوستی نکو، کت کافر سخت. سوم چی داشته باشیم؟ رحماء بینهم. هر مسلمانی را که لا اله الا الله میگه و محمد رسول الله میگه و نواقض ایمان در وجود از این نیست، در نواقض است، این را آغوش بگیرید. فهمیدین؟ ایمان خود نشکستانده باشه، کلمه میخونه، به همراه از نرم باید باشی. خب این سه صفت. چهارمش چی باشه؟ تو باید در رکوع و سجده برای الله بسیار باید مثل صحابه فرسان النهار و رهبان اللیل. روز صحابه مثل چاپ اندازا واره بودن سر از پا،
و شب باز مثل راهبا وارد در گریه و طاعت عبادت باشی. خب دیگه کدام صفت داشته باشیم؟ دیگه باید قلبت پاک باشه، هر کاری که میکنی به خاطر فضل از دوره، نتیجه از دوره، ثمرش از الله بخوای، از مخلوق نخوای، الله برم میده. دیگه کل کاری که میکنی به خاطر چی باشه؟ به خاطر و رضوان و رضایت الله. دیگه چی است؟ که در چهرهت آثار سجده دیده شود، چهرهت چهره کافرها رو جور نکن. فهمیدی یعنی؟ این کل صفات از قرآن دیگه. خب که در چهره تو باید آثار سجود باشه. در روز قیامت رسول الله صلی الله علیه و میگه امت من مثل اسبای ابلق می باشه. اسب ابلق میگه چه قسم است؟ میگه کل وجودش سیاه میشه از آفتاب و تیزی و گرمی قیامت، کلگی سیاه پوست می باشه. امت من میگه جایای وضوشان، رویشان، دستایشان، تارنجایشان، پاهایشان تا به جلکا میگه چی میباشم؟ سفید میزن. از این خاطر در وضو میگه اگر میخوای سفیدی زیاد باشه تا اینجا فرض است، نه عین تا این قسمت ترک و بالا مونتو صحیح، پای تا عین بالاترش هم ترک. و به خاطر چی؟ به خاطر چی؟ به خاطر که در روز قیامت سفیدیت زیاد باشه. این حالا اصحاب مسلمان حقیقی هم در دنیا از چیرش شناخته میشن. باید فرق شود دیگه، بین کافر فرق شوی دیگه. اگر نه که خدا بیخی کافر وارو جور کردی، ها هیچ فرق بین تو و بین رونالدو نشه، بین تو و امیتاب بچن هیچ فرق نیست، بین تو و بین یک کافر جورج بوش هیچ فرق نیست. تو ترامپ یک قسم عقد میکنین و میگردین و ریشت قواریت هم مثل زور است، بازی آثار سجود در چهره تو نیست. این اگه قسم باشه. خب حالا گفت ذالک مثلهم فی التورات و مثلهم فی الانجیل. اینی مثال اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و مؤمنین حقیقی هم در تورات و هم در انجیل ذکر شده، لکن این ظالما باز گرفتن تحریف کردن و بسیار چیزا رو در داخل کردن. میگه مثال از اینا چی است؟ که زرع مانند یک زراعت است که اخرج شطأه، یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم این صحابه را چه قسم تربیت کرده بود. مثل که رسول الله صلی الله علیه و سلم یک دهقان باشه و این صحابه مثل چی باشن؟ مثل یک زمین، مثل یک کشت زراعتی هستند که زرع مانند زراعت است. اخرج شطأه که شاخ خدا بلند کرده، فآزره باز او را قوی ساخت، فاستغلظ بازی کلان شد، فاستوى علی سوقه بمی چی خود خوب مساوی شد بمو تنی خود. یعجب الزراع بسیار خوشش کی میه؟ خوش امی دهقان یا زراعت کننده میه. لیغیظ بهم الکفار تا خشم بیارد توسط از اینا بالای کفار. یعنی کتا زیاد دیگه اما تو مثل که یک دانگ کتا را میگیرد می کلک کلی کافر میزنی، یا اما تو مثلا برای زدن کافرها یا آماده هستن. وعد الله الذين آمنوا، وعده کرده الله بر کسانی که ایمان آوردن و عمل الصالحات اعمال صالحه میکنن، منهم از ایشان مغفرت و اجر عظیما، مغفرت و اجر عظیم است. از این آیت شریف علما میگن که کسانی که بدبینی با اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله میکنن این آیات قرآن انکار میشن و انکار از آیات قرآن سبب کفر انسان میشه. یعنی اگر تو مثلا بخیزی بگی این استاد دایی بسیار بد آدم است، خراب آدم است، زشت آدم است، صدقه سرت مرا 10 تا دو بزن، کافر نمیشی. اما اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله که از دشنام دو میزنه و بعد بگی میکنه کافر چرا میشه؟ به خاطر از اینکه این آیات قرآن انکار میکنه. الله میگه از او راضی هست، تو میگی ناراض است. الله میگه مؤمن است، تو میگی ایمان نداره. الله میگه یا پیروای رسول الله صلی الله علیه و آله بودن، تو میگی نبودن. الله میگه این تو صفات داشتن، یبتغون فضلا من الله، قلبشان پاک بود، رضایت الله را میخوایی، تو میگی که نه قلبشان ناپاک بود، رضایت الله را نمیخوایی. الله میگه که رسول الله صلی الله علیه و آله اینا را تربیت کرد مثل زراعتی که اخرج بیرون آورد شطأه هم شاخچه خود نیالچه خود را، فآزره باز او را خوب قوی ساخت او ورش داد، خوب درس داد. رسول الله صلی الله علیه و آله هر روز برای درس داده میرفت و توحید و یاد قرآن سنت برشان گفته میشد تا اینکه فاستغلظ یا درختای بزرگ شدن اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله. این مثال از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله. فاستوى علی سوقه که امت استاد شدن به سوق خود، به ساق خود، خوب امت قوی شده با تنی خود. یعجب الزراع که بسیار خوش میامد برای کی؟ برای زمین زراع، یعنی امو کسی که اینا را پرورش داد از زمیندار یا امو دهقانشان که کی بود؟ کی اینا را پرورش داد؟ رسول الله صلی الله علیه و آله. لیغیظ بهم الکفار، تا که الله متعال گفت که این رسول الله صلی الله علیه و آله تربیت کرد الله به امر الله تا که خشم بکنن
فشار بیارن بهم به واسطه از اینا الکفار بالای کافرها. اینقدر اصحاب رسول الله صلی الله علیه و ارزش پیش الله زیاد داشتن که مثل یک درخت، مثل یک چیز قوی بزرگی که لکونه مستقیم په خپل مکان هم که بهار را باندې راسی که خزان که بازی هم قوی بشدن و در مقابل کفار ساده میشدن. حال میگه وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم، الله متعال به می صحابه هم این کسانی که ایمان آوردن و اعمال صالحه کردن از ایشان، از این اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم، مغفرتا و اجرا عظیما، هم برشان الله گفت مغفرت است، اما اجر چی است؟ بزرگ است. اجر عظیمه مفسرین کرام چی میگن؟ میگه الاجر العظیم هو الجنه. میگه چی است؟ جنت الله است. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك